بهار عربی چطوری شکل گرفت؟ چی شد که کشورهای عربی تصمیم گرفتن تا انقلاب کنن؟ تو این برنامه به انقلاب تونس میپردازیم، انقلابی که بسیار شبیه به مسائل امروز ایرانه. پس با من همراه باشید. قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به انقلاب تونس، باید نگاهی بندازیم به کشورهای عربی دیگه از زمان صدر اسلام. سرزمین‌های عرب قبل از اسلام بادیه نشین بودن و زندگی قبیله‌ای داشتن. سرزمین‌هایی که امروزه کشورهای عربی رو تشکیل میدن، در برهه‌ای از زمان یا بخشی از امپراتوری ایران بودن یا بخشی از امپراتوری‌های غربی. چون این سرزمین‌ها معمولاً بی آب و علف بودن، امپراتوری‌ها اهمیت زیادی به اونها نمیدادن. در این بین هم سرزمین‌های امروزی بودند مثل سوریه، عراق، یمن که در برهه‌ای از زمان حکومت‌های واحد داشتند، اما دائما محل درگیری و جنگ بین ابرقدرت‌ها بودند و هویت ملی نداشتند. در این بین تونس در حدود 800 سال تحت تصرف رومی‌ها بود. بعد از پیدایش اسلام، اعراب مسلمون در تلاش برای فتح تونس بودند. 40 سال جنگیدند تا بالاخره در اواخر قرن ششم میلادی مسلمان ها تونستن تمامی تونس رو فتح کنن و اسلام و فرهنگ عربی رو به جای مسیحیت وارد این سرزمین بکنن. 900 سال از این قضیه گذشت. با روی کار اومدن عثمانی ها اکثر سرزمین های عرب به دست اونها افتاد. در این بین تونس هم به مدت 300 سال در سلطه عثمانی بود. بعدها با ضعیف‌تر شدن عثمانی ها در قرن 19 تونس نزدیک به 8 دهه در استعمار دولت مسیحی فرانسه بود. با استعمار فرانسه تونس مثل بسیاری از سرزمین‌های مسلمان عرب دیگه که هویت دینیشون باعث اتحادشون شده بود رو در خطر انقراض می‌دیدن. برای همین در تلاش بودن تا استقلال خودشون رو از این کشورها به دست بیارن. 75 سال درگیری‌های داخلی در تونس با نیروهای استعماری در جریان بود، اما اکثراً به شکست می‌انجامید. تا اینکه با شروع جنگ جهانی اول فرانسه و بریتانیا از کشورهای استعماری خودشون برای جنگ سرباز جمع کردند که در این بین اعراب هم بودن، از جمله تونسی ها. اعراب در جنگ در کنار اروپایی ها جنگیدن و در نشست و برخاست های خودشون با اونها یک چیز رو یاد گرفتن. دیدن اروپایی ها چقدر ارق ملی گرایانه دارن، چقدر خوب تونستن یه جنبش ملی گرایانه رو سازماندهی کنن، چیزی که در بین اعراب کمرنگ بود. جنگ جهانی اول تموم شد و اعراب به کشورهاشون برگشتن و اولین گروه های ملی گرایانه رو تشکیل و سازماندهی کردند. اعراب به دنبال هویت برای خودشون بودن. همین امر در تونس باعث شکل‌گیری حزب دستور شد تحت رهبری حبیب بورقیبه که بعد از استقلال تونس اولین رئیس جمهور این کشور هم شد. در کشورهای عربی دیگه هم حزب‌ها یکی پس از دیگری برای مبارزه با استعمار فرانسه و بریتانیا تشکیل شدند و موفق شدن تا استقلال پیدا کنند. تونس هم بالاخره موفق شد فرانسوی‌ها رو از کشور بیرون کنه و در سال 1957 به استقلال برسه. اعراب دیگه فقط یه هویت دینی نداشتن، بلکه حالا یه هویت ملی هم پیدا کرده بودن. ملیگرایی باعث وحشت اسلامگراها شده بود. ملیگراها خواستار جدایی دین از سیاست بودن، اما اسلامگراها موقعیت خودشون رو در خطر می‌دیدن، به خصوص با روی کار اومدن آتاتورک که باعث برکناری خلیفه مسلمین شده بود. با برکناری خلیفه مسلمین در ترکیه، گروهی در مصر به نام اخوان المسلمین شکل گرفتن که منتقد آتاتورک و سیاست‌هاش بودن. اونها خواستار بازگشت خلیفه مسلمین بودن، چون که حضور خلیفه مسلمین رو برای اتحاد کشورهای مسلمان واجب می‌دونستن. معتقد بودند که زن و مردها باید در جامعه از هم جدا باشن. همه کتاب‌ها باید اسلام رو ترویج کنه و به رشد اسلام در جامعه کمک کنه. زنان باید حجاب سفت و سخت داشته باشن و آزادی‌های غربی نباید وجود داشته باشه، چون اسلام رو به خطر میندازه. اما آتاتورک که به شدت ملی‌گرا بود، از اینکه مردم ترکیه به جای ملی‌گرایی اسلام‌گرا بودن ناراحت بود. بنابراین به شدت با اسلامگراها برخورد کرد و جامعه رو به سمت مدرنیته شدن و اروپایی شدن برد و ملی‌گرایی رو به جای اسلامگرایی ترویج کرد. همین امر جامعه اعراب رو دو دسته کرد. زیر سایه همین دو قطبی شدن، گروهی مسلمانگرا و گروهی ملی‌گرا شدند.
بدین صورت اعراب به هیچ وجه رنگ آزادی رو تا سالها بعد ندیدن. رهبران کشورهای عربی سالهای زیادی روی کار بودند. از دل جامعه به درستی خبر نداشتند و کم کم فاصله بین مردم و رهبرانشون زیاد شد. اقتصاد هم از طرفی در شکل‌گیری انقلاب‌ها بی تأثیر نبود. عرب‌ها در سالهای دور زمانی که استقلال پیدا کردند به نفت و گاز رسیدند. جمعیت کمی داشتند و با فروش نفت و گاز ثروت هنگفتی به دست آورده بودند و اصلاً به فکر زیرساخت‌های صنعتی و تولیدی نبودند. هر مرد عرب چندین زن داشت و هر کدوم 20 تا بچه هم به دنیا می آوردن و نیازی هم به کار سخت نداشتن تا اینکه کم کم این بچه ها بزرگ شدن. جمعیت گسترش پیدا کرد. نیاز به کار و شغل بیشتر از هر زمان دیگه احساس می شد. فروش نفت دیگه کفاف هزینه ها رو نمیداد. جامعه متوسط کم کم دچار فقر شد. دولت شروع کرد به واگذاری بخش‌های دولتی به بخش‌های خصوصی. اما افرادی که این بخش‌ها رو می‌خریدن خودشون از دولتی ها بودن. بنابراین رانتخاری، بیکاری و کاهش حقوق دریافتی در جامعه بیشتر و بیشتر شد. عده قلیلی به شدت پولدار و عده کثیری رو به فقر بودن و اختلافات طبقاتی به اوج خودش رسید. کم کم جوامع عربی باسواد شدن. بچه‌هاشون به دانشگاه‌ها رفتن، خارج از کشور تحصیل کردن، به کشورهاشون برگشتن و با دیدن دموکراسی غربی پی به دیکتاتوری در سرزمین‌های خودشون بردن. بازار کار برای افراد باسواد کم بود و اگر هم بود حقوق خوبی نمیدادن. مردم رشد اقتصادی رو میدیدن، اما این رشد فقط به عده قلیلی در جامعه میرسید و اکثریت جامعه از اون محروم بودن. در تونس حبیب بورقیبه اولین رئیس جمهور این کشور بعد از 31 سال حکومت به دنبال اعتراضات گسترده مردم در سال 1987 تا یک کودتایی به دست زین العابدین بن علی که از افسران پلیس اون زمان بود سرنگون شد. بن علی بعد از به قدرت رسیدن سیاست‌های اجتماعی و اقتصادی بورقیبه رو ادامه داد، اما فضای سیاسی در دوره بن علی بسته‌تر و فضای امنیتی بیشتری بر کشور حاکم شد. نظامی که بن علی برپا کرد رئیس جمهور رو در مقام دیکتاتوری قرار میداد که فصل الخطاب تمامی مسائل کشور بود. رئیس جمهور کابینه، نخست وزیر، حاکمان مناطق و رئیس سازمان نظارت بر انتخابات رو تعیین می‌کرد. در آخرین اصلاحات قانون اساسی محدودیت 3 دوره‌ای نامزدی برای ریاست جمهوری لغو شد و حداکثر سن نامزدهای ریاست جمهوری از 70 سال به 75 سال افزایش پیدا کرد. این اصلاحات برای بقای حکومت بن علی انجام شد. بدین ترتیب نظام سیاسی بسته تونس از سال 2001 بسته‌تر هم شد و آزادی‌های مدنی و سیاسی با اعلام حمایت تونس از جنگ علیه تروریسم که در واقع بهانه‌ای برای سرکوب مخالفان خودش بود به طور کامل قربانی شد. در چنین شرایطی رسانه‌های مستقل، روزنامه‌نگاران و وبلاگ نویسانی که انتقاداتی متوجه دولت می‌کردند، سرکوب، شکنجه، از کار خودشون اخراج و یا با ممنوعیت خروج از کشور مواجه شدند. در سال 2010 کمیته حمایت از روزنامه‌نگاران تونس رو از جمله 10 کشور ناامن جهان برای وبلاگ نویسان رتبه بندی کرد. سیاست‌های اقتصادی دولت بن علی گرچه حجم ثروت رو در این کشور افزایش داد، اما این موضوع به معنای بهره بردن عادلانه و منطقی همه قشرهای مردم از درآمدهای ملی نبود و به دلیل نامتوازن بودن توسعه اقتصادی، افزایش درآمد بیشتر مربوط به طبقه مرفه جامعه تونس شد و بسیاری نه تنها بهره از این رشد اقتصادی نبردند، بلکه با افزایش قیمت‌ها و نبود سیاست‌های حمایتی روز به روز فقیرتر و فاصله طبقاتی روز به روز بیشتر شد. اما قیام مردم تونس از حادثه‌ای به ظاهر کوچیک شروع شد. در 17 دسامبر 2010 جوانی 26 ساله به نام محمد بوعزیزی در شهری دور افتاده مورد ضرب و شتم پلیس قرار گرفت. اون در اعتراض به مصادره گاری و سبزیجاتی که تنها منبع درآمدش بود، فردای اون روز به شهرداری رفت و اعتراض کرد. اما کسی به حرفاش توجهی نکرد و اون رو از ساختمان شهرداری بیرون انداختن. بوعزیزی هم با گریه و فغان و اعتراض در ملأ عام دست به خودسوزی زد. خودسوزی بوعزیزی که باعث مرگ اون شد، جرقه‌ای بود تا آتشی به بنیان دیکتاتوری بن علی بیفته. از همون روز تظاهرات در این شهر حاشیه‌ای آغاز شد و به تدریج به شهرها و نهایتاً به پایتخت رسید. در اون زمان سطح فساد در تونس در قیاس با کشورهای منطقه عربی چندان بالا به نظر نمی رسید، اما تمرکز فساد در ارکانهای قدرت از یک سو و آشکار بودن فساد نخبگان از سوی دیگه
نارضایتی و خشم تونسی‌ها رو با توجه به شرایط بغرنج اقتصادی کشور دوچندان ساخت. بن علی خودش رو هوادار آزادی‌های سیاسی و مدنی نشون میداد، اما در عمل احزاب، سندیکاها و اتحادیه‌های کارگری اجازه فعالیت‌های آزادانه نداشتند. بی‌توجهی بن علی به ایجاد اصلاحات سیاسی موجب شد مطالبات سیاسی مردم در زیر زرق و برق توسعه اقتصادی مخفی بشه و تونست که در وضعیت باثباتی قرار داشت ناگهان با سونامی اعتراضی مردم علیه خودش روبرو شد. هرچند تظاهرات با جرقه اقتصادی آغاز شد، اما با گسترش اعتراضات مطالبات سیاسی از جمله محدود کردن دوره‌های ریاست جمهوری، آزادی زندانیان سیاسی، آزادی بیان و آزادی رسانه‌ها مطرح شد. سرکوب تظاهرات در 3 هفته نخست به رادیکال تر شدن فضا و مصمم تر شدن تظاهرات کنندگان و طرح مسئله ساقط کردن بن علی انجامید. با شروع اعتراضات، مقامات تونسی از هر وسیله‌ای برای مهار کردن سیل عظیم انتشار فیلم‌های اعتراضات در اینترنت استفاده کردند. اما پوشش خبری انقلاب مردم تونس یکی از نکات مهم و تاثیرگذار در پیروزی انقلاب تونس بود. نقش رسانه‌ها به حدی در این انقلاب پررنگ بود که برخی اون رو انقلاب فیسبوک نامیدن. جوانان تونسی از رسانه‌های اینترنتی برای سازماندهی تظاهرات بهره می‌گرفتند. در ابتدای شکل‌گیری انقلاب در بین کشورهای عربی تنها شبکه الجزیره این موضوع رو پوشش داد و کشورهای عربی، اسلامی و غربی به دلیل رابطه خوبشون با دولت تونس از پوشش حوادث اولیه این کشور خودداری می‌کردند. الجزیره انقلاب تونسی‌ها رو روی شبکه زنده نگه داشت و با در اختیار داشتن خبرنگاران زبده و آگاه به شرایط تونس به پوشش این حوادث پرداخت. این پوشش رسانه‌ای کم کم سایر رسانه‌ها رو به ویژه رسانه‌های عربی و فرانسوی رو به صورت محدود اما رو به رشد وارد این ماجرا کرد تا اونها هم به انتشار فیلم‌های موبایلی اعتراضات خیابونی مردم در شهرهای مختلف تونس بپردازند. این پوشش رسانه‌ها علاوه بر آگاه کردن مخاطبان در کشورهای مختلف، مردم شهرهای تونس رو هم از حجم اتفاقاتی که در کشورشون رخ میداد آگاه می‌کرد تا تبلیغات دولتی که معترضان رو گروهی کوچک، تروریست و اغتشاشگر میدونست باور نکنند. در کنار این رسانه‌ها انتشار اسناد مربوط به تونس از سوی ویکیلیکس که فساد گسترده نخبگان حاکم بر تونس رو نشون میداد، تأثیر قابل توجهی بر حرکات مردم داشت. بن علی نیروهای امنیتی و اطلاعاتی رو مأمور سرکوب مردم کرد، اما سرکوب و کشته شدن عده‌ای در خیابون‌ها دامنه و شدت تظاهرات رو گسترش داد. در نتیجه بن علی از ارتش تونس کمک خواست برای حمایت از مؤسسات و نهادهای دولتی و در واقع مشارکت در سرکوب مردم. از ارتش خواست که به خیابون‌ها بیان. بن علی با این اقدام کمک فراوانی به پیروزی انقلاب کرد، چرا که ارتش تونس نه تنها دست به سرکوب معترضان نزد، بلکه در موارد بسیاری نقش حائل بین معترضان و نیروهای امنیتی رو ایفا کرد و در نتیجه مانع سرکوب معترضان از سوی این نیروهای امنیتی و اطلاعاتی شد. زین العابدین بن علی که آخرین برگ برنده خودش رو کرده بود، در 13 ژانویه 2011 در یک سخنرانی خطاب به مردم تونس سعی کرد با دادن وعده‌های خشم ملت رو فرو بنشونه. اون در این سخنرانی قول ایجاد 300,000 شغل جدید رو داد. آزادی بازداشت شدگان هفته‌های اخیر رو داد. عدم نامزدی برای دوره بعدی ریاست جمهوری رو داد و دستور بازخواست مسئولان مفاسد اقتصادی رو صادر کرد و دستور توقف شلیک به تظاهرات کنندگان رو داد. اما این سیاست جدید که آشکارا از ضعف و ناتوانی نظام بن علی ناشی میشد، نه تنها مردم تونس رو آروم نکرد، بلکه نشانه‌ای مبنی بر ناتوانی رژیم و پیروزی قریب الوقوع اعتراضات بود. بن علی پس از اون که در آروم کردن فضا در سخنرانی 13 ژانویه ناکام موند، اصرار به دیدن فرمانده ارتش داشت. در این دیدار که در شب 13 ژانویه صورت گرفت، از فرمانده ارتش خواست یا به سرکوب معترضان بپردازه یا استعفا بده. اما فرمانده ارتش درخواست بن علی رو نپذیرفت و استعفا هم نداد. در نتیجه بن علی فردای اون روز در 14 ژانویه از کشور خارج شد و به همراه خانواده‌اش به عربستان سعودی فرار کرد. برخی از اقوام دیگرش هم به کانادا و فرانسه گریختند و برخی هم همکنون در زندان به سر میبرند و بعضی‌ها هم در زندان‌ها مردند. با خروج بن علی، ارتش از جایگزین‌های احتمالی پس از فروپاشی کامل نظام بیمناک بود. بنابراین وارد عمل شد و خودش رو حامی انقلاب نامید تا از موج سواری رادیکال‌ها جلوگیری کنه.
نخست با عدم سرکوب مردم و حمایت از اونها اعتبار و محبوبیت قابل توجهی کسب کرد و سپس با قربانی کردن بن علی خودش رو در صف مردم و انقلاب قرار داد. حوادث این کشور اونچنان سریع اتفاق افتاد که غرب رو شگفت زده کرد، به طوری که 2 روز مونده بود به فرار بن علی دولت فرانسه به تونس پیشنهاد همکاری امنیتی بیشتر رو داده بود. انقلاب تونس رهبری نداشت. هیچ حزب یا گروهی اون رو هدایت نمی‌کردن، چرا که با قل و غم شدید توسط دولت احزاب داخل این کشور ضعیف‌تر از اون بودن که قادر به کشیدن مردم به خیابون‌ها باشن. در چنین شرایطی مردم جریان اعتراضات رو خودشون مدیریت و سازماندهی کردند. انقلاب تونس زادگاه بهار عربی شد. این اولین انقلاب در بین کشورهای مسلمان بود که باعث جرقه بیداری اسلامی در دیگر کشورهای عربی شد. انقلاب تونس و مصر همچون سایر انقلاب‌های مردمی نشون دهنده به حداقل رسیدن مشروعیت نظام حاکم بود. نظامی که آزادی‌های سیاسی و مدنی رو با شعار دولت رفاه مصادره کرد و در نهایت هیچ یک از این دو رو محقق نساخت و محکوم به نابودی شد.